سارنوال، وزیر خارجه، رئیس مجلس سنا، رئیس اداره امور، وزیر خارجه مملکت و دهها معین و صدها رئیس از یک سمت و حتی از یک ولایت است. این در حال جمهوریت است که 9500 بچه جوان بدخشی در طی 6 سال با صدها هزار جوان از ولایت‌های دیگر به دفاع و تحکیم همین جمهوریت جانای شیرینشان از دست دادن. اینا از ما میپرسن به حیث نماینده مردم جای ما، تبار ما، اقوام دیگه و سمت‌های دیگه در کجای این جمهوریت است؟ میخوایم ساده ترین و عام ترین تعریف جمهوریت امروز داشته باشم. جمهوریت رئیس جمهور انتخابی به اساس آرای مشروع و شفاف. جمهوریت و نظام جمهوریت اون نظام را میگن که حکومت و نظامش عدالت محور و قانون مدار باشد. بسیار ساده تعریف جمهوریت امیست. اما در جمهوریت که برای ما تمامیت ارضی و حاکمیت ملی داده نتانست، جمهوریت که برای ما 5000 زندانی را بدون تضمین رها کرد، جمهوریت که به صدها هزار بیکار جوان تحصیل کرده ما را کار داده نتانست، جمهوریت نیست. هدف از ما تحکیم جمهوریت است. پارلمان یکی از وظایف عمدهش عبارت از نظارت است. نظارت از قانون شکنی نظام ها و حکومت ها. این به معنی تقابل نیست. به جای گلوپاره کردن نظارت گفتن هایی که تعریفش نمیدانیم، بیایم قدرت نظارتی ما را بلند ببریم. با بلند بردن قدرت نظارتی ما میتونیم این جمهوریت به نام را به یک جمهوریت حقیقی دریابیم، هرچند که آل خیلی دیر شده. کسانی را که تعریف جمهوریت نمیفهمند میخوایم برشان بگویم که ما به حیث مدافع جمهوریت در طی 20 سال 5 تن از اعضای خانواده خود به دفاع از این جمهوریت از دست دادیم. از نظارت قوی و نظارت کردن از قانون مداری بر نظام و حکومت، ایرا ما به نام تنش با حکومت باید نام ننهیم. ما قدرت نظارتی ما را میخوایم استفاده کنیم. جناب رئیس، ما پیشنهاد من نیست که ما به قدرت نظارتی همچنان که روزای قبل شما با جدیت پیش رفتین ادامه بدیم. ما میخوایم بگیم که رفتار جمهوری فعلی رفتار جمهوری نه، بلکه رفتار سلطانگونه است. با امید از اینکه ما اگر شاهد جمهوریت حقیقی نمی باشیم، حداقل یک نظام درست پاسخگو و قانون مدار به مردم داشته باشیم. تشکر. اجازه رئیس و همکارای محترم، جناب رئیس صاحب در ارتباط به یکسانسازی معاشات در روزهای قبل تالار به شکل یک دست از این روند حق طلبانه حمایت میکرد. متاسفانه لابی و تلفن های پی در پی ارگ سبب شد که تعدادی از دوستای ما عقب نشینی کنند. کسایی که در روز اول از همه کرده صدای خود را بلند میکرد که باید معاشات مامورین کشور یکسان باشه، امروز به یک نحوی اراده ارگ را توجیه میکنند که قطعا قابل قبول نیست. شما ببینین یک سربازی که در خط اول در هلمند، قندوز یا فاریاب می جنگه 17,000 یا 15,000 ماش میگیره، ولی یک سربازی که در ارگ در پی پی ایس است 70,000 80,000 تا 1,20,000 ماش میگیره. کجاست این عدالت عمری؟ امروز رئیس جمهوری افغانستان حاضر نیست از مصارفی که به خاطر بازسازی کاخ دارالمان شده برای ملت افغانستان به ویژه ولسی جرگه حسابی بیته که در اینجا دستبرد و تاراج کلان صورت گرفته و همه قسم شرکت ملی، تدارکات ملی، واحد عملیاتی بودجوی و پول پروموت، همه مواردی هست که ملت افغانستان سر از حرف داره و هیچ وقتی آدمی که شعار میداد که من عدالت عمری را در کشور پیاده میکنم حاضر نیست که در این قسمت ها روشنی بیاندازه. جناب رئیس، یک بار دیگه خواهش ملت افغانستان و ماها نماینده های از این مردم از شما همی است که محکم ایستاد شوین تا زمانی که تمام امتیاز و حقوق مردم افغانستان به دستشان نبیاید. یک چیزی را که به نام معاشات انتهایی
اینا به مصرف میرسانند. شما باور کنین که هر کسی که معاش انتهایی میگیره برابر یک معلم بیچاره و فقیری که در یک روستای دور افتاده از کشور روزانه مصروف تدریس بکشه، چطور صنفیای عزیز ما میان امروز متاسفانه به توجیهگری ناحق میپردازند؟ باید در این قسمت واضح با فکر بسیار باز روشن به دور از مسائل سیاسی، مسائل قومی و زبانی بحث کنیم. و چیز دیگه که بسیار مهم است، تصفیه قومی در وزارت معارف جریان داره که در این قسمت برای از او هموطن ما که به ناحق و غیر قانونی در کرسی وزارت معارف نشسته و هشدار میتیم که جلویش بگیره. خیلی قدرت های کلان در اینجا حذف قومی را برای انداخته نتانست و او بیچاره هیچ کاره هم نیست و با واکنش تند مردم افغانستان خود مواجه نکنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یک مورد دیگری که به ما این روز شکایت ها زیاد میرسه از آدرس کارمندای دولت هست که میگن که معاشای ما را حکومت نگاه داشته. مکانیزم رو واضح قانون اساسی گفته که کما فی سابق بودجه دی و بودجه انکشافی اجرا میشه. چیزی که جالب هست اینه که حکومت میخواد از این ابزار هم استفاده بکنه و روی وکلای پارلمان و نمایندگان ملت فشار بیاره. ما چند مورد خدمت شما میخوایم از تخطی ها بگم. آنچه که بسیار واضح است که در کدهای ایتیات و کدهای انکشافی 16.9 میلیارد افغانی بودجه در نظر گرفته شده. 16.9 میلیارد، در صورتی که تا حال جناب رئیس هم گفتن از مصارف ازی به خانه ملت گزارش داده نشده و مقرری وجود نداره. ما 2 بار خواستیم از وزارت محترم مالیه، یک گزارشی از 99 به ما روان کرده و او هم کلی است، جزئیات نداره و این بسیار مهمه. خب متوجه باشیم 16.9 میلیارد افغانی در کدهای احتیاط برای پروژه های انکشافی و پروژه های عدی و در کد 91 و 92 3.600 یعنی 3 میلیارد و 600 میلیون افغانی برای شخص رئیس جمهور مد نظر گرفته شده. 3.6. مورد دوم، رئیس جمهور از 2000 پروژه وکیلا میگه از موترهای زرعی که برای وزیرا خمایه بخره هیچی نمیگه. در کد 25 کسب دارایی بسیار پولای برای وزیرا و برای رؤسا برای خریدن موتر زرعی مد نظر گرفته شده. این جزئیاتی پیش ما هست. وکلای محترم ملت متوجه باشین که آیا وضعیت افغانستان وضعیتی هست که باز ما میلیون ها افغانی برای وزیرا و برای رؤسای خود موتر زرعی بخرین، او هم از کد 25 کسب دارایی از بودجه عادی. بچه های ما و شما باید قرضه بده. دومین قرضه را میخوای حکومت به سر ما و شما تیر کنه. در حدود 37 میلیارد افغانی از صندوق بین المللی پول افغانستان تا قرضه خواسته. 17 میلیارد در به سر ما و شما به کرونا تیر کرد. در بودجه پیش رو 19.9 20 میلیارد افغانی قرضه جدیده و این قرضه جدید که گرفته واضح نیست که میخواد به کجا مصرف کنه، به کسر بودجه گرفته. شما ببینیم 19 میلیارد 19.9 میلیارد اینجا گرفته، برای موتر زرعی هم پول گرفته و ضمناً 16.6 میلیارد درم برای کدهای احتیاط و انکشافی خود گرفته. از این طرف قرض میکنه، از این طرف موتر زرعی میخره. باز رئیس جمهور میایه وکیلای ملت نقد میکنه که 2000 پروژه دارن. مسئله دیگر، ما خواستیم به کمیسیون مالی و بودجه که حکومت بیایه از عواید خود صحبت بکنه. متاسفانه کشور همسایه ما میگه که صادرات ما به کشور همسایه به افغانستان 3 برابر شده، اما عواید ما امسال نسبت به سال قبل کمتر پیش بینی شده. 98 میلیارد سال قبل ما از گمرکات افغانستان عواید پیش بینی شده بود، امسال 94 میلیارد شده. به طور مثال گمرک هرات که هم مرز کشوری است که میگه 3 برابر صادرات به افغانستان داره، از 32 میلیارد تارگتی آمده به 22 میلیارد. 10 میلیارد کسر در اونجی پیش بینی کردن. 10 میلیارد افغانی فقط از گمرک هرات. این مورد دیگر بسیار جالبه. این مورد خوب متوجه باشیم وکلای عزیز. در سند بودجه 1400 کل پروژه هایی که مد نظر گرفته شده 515 پروژه.
چند پروژه؟ 515 پروژه که اینا فقط 59 پروژه جدید دارن، هیچ پروژه جدیدی از وکلا نیست. 515 پروژه. سال قبل ما داشتیم 566 پروژه که دقیقاً 18 پروژه جدید بوده. ظرفیت همین حکومت نگاه بکنین، 59 پروژه جدید داره. سال قبل 18 پروژه داشته. تمام پروژه های از سالهای قبلی است که همین سال انتقال میده. وقتی وکیل یک پروژه را میاره باز او را حذف میکنه. پروژه های وکیلا که حذف شده در ضمایم بوده، هیچ بودجه برای مد نظر گرفته نشده. برای مردم میگن که خانه ملت به خاطر پروژه های خود بودجه را در گروگان گرفته، در صورتی که نه تنها که پروژه ها شخصی ما نیست، کدام پروژه را پرسان کنیم در سال قبل از او پروژه هایی که در ضمایم به خاطر دلخوشی وکیلا مد نظر گرفته شده بود اجرایی شده. از انکشاف متوازن میگن رئیس جمهور خود میره به یک از ولایت برای معلمین تشکیلات علاوه میکنه. آیا 33 ولایت دیگر حق نداره که تشکیلات معلمین اضافه شه؟ به یک از ولایت جناب رئیس جمهور فقط تشکیلات معلمین را رفته وعده سپرده و سند بودجه آمده. قانون واضح کرده لغو هر اداره از صلاحیت‌های پارلمان افغانستانه. ما به قطعیه به یک مشکل خوردیم. اداره لغوش ایجاد شده بود، لغو شده. اداره عالی تفتیش حال نمیفهمه از کی پرسان کنه که همین مصارفی که شده کی جواب میده؟ کسی نیست. یک اداره ایجاد شده بود به سال قبل، این لغو شده، حال کسی نیست که جوابگویی بکنه و مبالغ پول هم اونجا مونده که پادر هواه. بودجه عادی ما همین سال میگیم که باید کمتر از بودجه انکشافی باشه. بودجه عادی ما شما 2 برابر بودجه انکشافی است. برای ارتقای ظرفیت پول مد نظر گرفته شده. در کمیسیون مالی بودجه، در کمیسیون مشترک ما میگیم که دیگه پول برای ارتقای ظرفیت مناسب نیست. 20 سال میشه میلیاردها افغانی، میلیاردها دلار مصرف شده. چه تغییری آمده؟ باز برای ارتقای ظرفیت پول مد نظر گرفته شده. این علتیه که خانه ملت موافق نیست. برای واحد عملیاتی رقابتی است. تنقیص در تشکیلات حکومت خوب متوجه باشیم. در سال پیش رو 8304 نفر از تشکیلات خود حکومت تنقیص کرده، یعنی ما 8300 نفر کم داریم. اما جالب اینه که در بودجه عادی معاشات بالا رفته. اگر شما 8000 نفر کم میکنین، چرا بودجه عادی شما در کد معاشات باز در کد 21 اضافه شده، کم نشده؟ این سوال داریم که حکومت برای ما باید جواب بده. دسترخوان ملی را میگفتن به پارلمان روان نمیکنیم، این از در ضمایم روان کردم. جناب معاون رئیس جمهور برای ما میگفت که دسترخوان ملی نیاز نیست، باز در ضمایم 1400 دسترخوان ملی را به خانه ملت روان کردن. در کنفرانس های بین المللی گفته شده که باید پول منوط به اپروال یا تایید پارلمان افغانستانه. چقدر زیبایه که جامعه جهانی به اهمیت پارلمان واقف، اما متاسفانه حکومت افغانستان در پی خورد کردن خانه ملت است. و گپای من ختم شد. امیدوار هستم که اضافه گویی نکرده باشم. 2 تا موردی که به ما وظیفه داده بودند، کد 91 و 92 چندین باره که ما خواستیم اما یک گزارش واضحی برای ما نیامده. ما از فردا دوباره از وزارت محترم مالیه خواستیم که بیایند و گزارش کدهای 91 و 92 به خصوص در سال 98 به ما بدن. اگر نیامدن، تقاضای خانه ملت، تقاضای کمیسیون مالی بودجه از شما عزیزان نیست که وزیر استجواب کنیم و وزیر استیضاح کنیم که حداقل بفهمه که اینجا خانه ملت هم هست. و چیزی که حکومت میخواد از ما و شمایی که ما بریم به رخصتی و باز بودجه رو بیای سر ما تیر کنه. حوصله‌مندی خانه ملت با عنوان کسانی که در کمیسیون مالی بودجه همه روزا همکارای خود میبینیم که تا ساعت 4 بجه کار میکنن. دیروز بود همکارا بودن که تا 4 بجه ما کار کردین و وظیفه ما هم هست، نمیخوایم منت بگذارین. اینه که شما حوصله‌مندی کنین و خواهش ما از شما است که نگذارین که یک بودجه غیر عادلانه و غیر متوازن بیاین به از آدرس خانه ملت تیر بکنن. این خواهش ما از شماست که لطفاً با حوصله‌مندی تمام متوجه باشین که یک بودجه درست داره و این چیزی هم که قانون اساسی به ما حق داده، این بودجه رو بیارن باز رد میکنیم تا اصلاح شه. تشکر از شما، موفق باشید.